سلام، روزتون بخیر و شبتون بخیر باشه هر جا که هستید و دارید ویدیو رو نگاه میکنید. اول از همه یه چیزی بهتون بگم، همونطوری که روی کادر مشکی اینجا نوشتم، به دلیل اینکه میدونم خیلی بچه‌ها گفتن ما دانلود میکنیم و بعد که این مطلبشون گفتم این که وقتی دانلود بکنید برای من بازدید نمیخوره، ازتون خواهش میکنم که حداقل یه بار اینو به صورت آنلاین ببینید و بعد هر چقدر که دلتون خواست ببینیدش و دانلودش کنید. هیچ مشکلی از نظر من نیست، خوشحالم میشم که بتونم کمکی کنم، ولی واقعا اینکه دفعه اولش رو لطفا آنلاین نگاه کنید به خاطر این مسئله که گفتم. ممنونم. خب، جلسه سیام و ادامه یونیته 6 دکومای F. On se revoit. On se revoit. On se revoit. اوکی. این متن، این دکومان F یک compréhension écrite هست. Comme vous voyez, c'est un mail de Florent à qui? À Rodolphe. De Florent à Rodolphe, c'est quoi? Objet اینجا به معنای موضوع این میل چیه؟ J'ai fait une belle rencontre. J'ai fait une belle rencontre. Comme vous voyez, la phrase جمله ما به passé composé است، یعنی به گذشته هستش و فعل rencontrer یعنی ملاقات کردن. J'ai fait une belle rencontre یعنی که من یک قرار ملاقات خوبی رو داشتم، زیبایی رو داشتم. Salut Rodolphe. گفتیم آره، به رودولف نوشته. À ton mariage, j'ai rencontré ta cousine Lola. C'est une fille très sympathique. Elle est calme et elle a l'air timide. Mais en fait, elle est très drôle et gentille. Nous avons beaucoup ri. فعل ri participe passé یه قسمت سوم فعل ri هست که معنی خندیدنه. Elle est intellectuelle aussi. اون خیلی intellectual, intelligent, باهوشه همچنین. J'ai pris son numéro de téléphone. J'ai pris son numéro de téléphone. گذشته است. prendre کردم شماره‌شو، گرفتم شماره‌شو. La semaine dernière, nous avons bu un café ensemble. هفته قبل با هم قهوه خوردیم ensemble. و demain, فردا, on va dîner au restaurant. On va dîner au restaurant. قراره futur proche. قراره تو رستوران با هم دیگه شام بخوریم. La semaine prochaine هفته آینده je vais proposer un cinéma. بعدش قراره سینما بهش پیشنهاد بدم. Je suis amoureux, je crois. فکر کنم عاشقم. Je suis être amoureux. از اونجا که رودولف آغاز مسکولنه با O-U-X. Je suis amoureux, je crois. فکر کنم. Réponds-moi vite. Réponds-moi vite. Réponds, c'est le verbe répondre. جواب دادن. به moi زود جواب بده. Florent. خب. Alors, on y va. On y va pour compréhension écrite. Lola. d'accord. Lola مال این تکست هست. پس بذاریم این تکست هم بخونیم، این مسیج هم بخونیم، بعد بیام جواب بدیم. دو لولا à Rodolphe. حالا لولا به رودولف جواب میده. رودولف هم پسری که عاشق شده. Je ne sais pas. لولا حالا میگه Salut Rodolphe. انگار همه به رودولف نامه می‌نویسن. یه نفری که 2 تا میل دریافت میکنه. یه دونه از فلورون، یه دونه از لولا. که جواب لولا میلی که بهش میزنه سوژاس هست. Je ne sais pas. Salut Rodolphe, j'ai rencontré ton ami Florent à ton mariage. J'ai rencontré ton ami Florent à ton mariage. Il y a un mois, il n'est pas désagréable, mais il parle beaucoup, il est bavard, il est généreux aussi. J'ai rencontré ton ami Florent. من دوستت فلوران رو توی عروسی تو mariageت دیدم. ملاقات کردم. rencontré کردم.
il y a un mois. یه ماه پیش. désagréable نیست، یعنی مثلا بدت بیاد یا مثلا ناخوشایند همچین حالتی نیست. désagréable نیست اما خیلی حرف میزنه. bavard، il est bavard پر حرف. il est généreux ولی بخشنده است هستش. hier nous avons dîné ensemble، دیشب با هم شام خوردیم. et dans 3 jours il va aller au cinéma، و 3 روز دیگه گفت که بریم سینما. j'ai accepté، on va voir. بیز لولا. بچه متوجه شدین؟ این لولاه همون کوزینه کیه؟ رودولفه. اینجا اومده فلوران، هم پسر است، اومده گفته آره کوزینه تو رو دیدم. این ور باز اون دختره میگه آره من با یه کسی توی عرشه تو آشنا شدم به نام کی، که میگه دزرق نیست، خیلی حرف میزنه. این دختری که میگه باهوشه. بس اینم اومده باز به کی؟ به این فامیلشون، این رودولف پیام داده تو عروسی همشون پسری دیدم. این داره میگه من کوزینه تو رو دیدم، دختر خالت به دختر دایی. این داره میگه آره توی عروسی تو من حالا دایی یا عمو من دوست تو که اومد بهم پیشنهاد داد. پر حرف و بدجور نیستش، ولی پر حرفه. خلاصه اکسپت کردم ببینیم چی میشه. دیون و voir. خب lisez les bonnes réponses. بریم ببینیم کمپرانسیونمون چیه. Lola est une amie, une cousine, la femme de Rodolphe. آفرین، cousine Florent est un ami de Rodolphe. Oui, Florent est un ami de Rodolphe. Deuxième lecture. دفعه دوم میخونید و اینا رو جواب میدید. Mettez dans l'ordre les rendez-vous entre Florent et Laurent. Mettez dans l'ordre. بذارید توی ترتیب راندوو قرارهای فلوران با لولا رو. اول کافه رفتن، اول مریاژ رفتن، اول سینما رفتن یا اول رستوران. Je vous ai déjà écrit، براتون قبلا نوشتم که ب بعد ا بعد د بعد س. اینو بعد از خودتون میخونید، دوزیم لکتور رو انجام میدید و بعد جواب میدید. جواب اینجا هست چک میکنید تا جدی تر باشه. vocabulaire. Trouvez le contraire des adjectifs dans les mails. گفته agréable، contraireش désagréable. méchant، méchante، gentil، gentille. égoïste، خودخواه، généreux، généreuse. bête، احمق، intelligent، intelligente. Si vous avez bien compris، همونطوری که خوب متوجه شده بودین تو این درس راجع به indicateur de temps du passé et du futur صحبت کردیم. نشان دهنده های زمان مربوط به گذشته و آینده. Observez les phrases. Quels mots permettent de répondre à la question quand. پس indicateur de temps یعنی نشانگرهای زمان به چی جواب میدن؟ به سوال کی. مثلا la semaine dernière nous avons bu un café. آفرین، کی. پس la semaine dernière میشه indicateur de temps، نمایانگر زمان. j'ai rencontré ton ami Florent il y a un mois. یه ماه پیش. پس il y a un mois یعنی یه ماه قبل میشه چی؟ indicateur de temps. demain on va dîner au restaurant. demain on va dîner au restaurant. demain c'est quoi? demain on va dîner au restaurant. demain میشه indicateur de temps. چرا؟ چون به جواب میده به سوال quand. کی. la semaine prochaine je vais le voir. la semaine prochaine. hier nous avons dîné ensemble. hier. کی. quand. hier. dans 3 jours 3 روز آینده il va aller au cinéma. تو 3 روز دیگه. dans 3 jours. dans 3 jours est un indicateur de temps. En général, les indicateurs de temps se placent au début ou à la fin de la phrase. Au début, یعنی ابتدای جمله قرار میگیرن یا à la fin de la phrase. این محور زمانی ببینید. passé، aujourd'hui، futur، آینده، حال، passé. Il y a un mois، یه ماه پیش. la semaine dernière، هی داره
به زمان حال نزدیک میشه. hier دیروز aujourd'hui میریم سمت آینده demain فردا dans 3 jours سه روز دیگه و la semaine prochaine la semaine prochaine هفته آینده. entraînement گفتیم entraînement توی این کتاب اون جایی هستش که میاد چیکار میکنه؟ میاد تمرین میده از اون بحث گرامری. choisissez la bonne réponse. La semaine prochaine, la semaine dernière, il y a 3 jours, je vais partir en voyage. Je vais partir آینده است futur proche پس میشه la semaine prochaine هفته آینده نه la semaine dernière هفته قبل و نه 3 روز قبل من میخوام برم سفر. پس la réponse correcte est la semaine prochaine. B. Dans 3 jours, il y a 3 jours, demain, je suis allé dîner dans un bon restaurant. Je suis allé. Passé composé. این auxiliaire فعل کمکیمون و اینم فعل مورد نظرمون، فعل پرنسیپالمون، فعل اصلیمون که الاس به صورت پارتیسیپ پسه. پس میشه il y a 3 jours je suis allé dîner dans un bon restaurant. نمیشه dans 3 jours که مال آینده است. نمیشه demain. و سه hier j'ai vu ma cousine. yesterday دیروز j'ai vu ma cousine. این درس اصلا کاری نداره، فقط لازمه که حواستون باشه و پس و پیش نگید. la semaine dernière, la semaine prochaine, il y a 2 jours 2 روز قبل، il y a un an 1 سال قبل، il y a اینجا il y a به معنی وجود دارد، در حقیقت نیست، به معنای 1 ماه گذشته، 1 ماه قبل. ago همون ago انگلیسیه. پرودکسیون اکریتتون که براتون نوشتیم و ممنون میشم که حتما بذارید نظرتون راجع به ویدئو، کم و کاستیشون، نظرات و انتقاداتشون از جمله اینجور چیزا. گفته écrivez-mail à un ami ou une amie pour raconter une rencontre. برای اینکه تعریف کنی یک ملاقات رو. Quand est-ce que vous avez rencontré la personne ou quand est-ce que vous allez la voir. کی قراره ببینیش؟ قراره توی میل بگین که من قراره کسی رو مثل این درسمون مثل این قرار ببینمش، چیکار کنیم، چیکار کردیم، چیکار قرار بکنیم. Salut Romain, la semaine dernière, j'ai rencontré une fille à un concert. rencontré کردم، ملاقات کردم، دیدم یه دختر رو توی کنسرت. Hier, nous avons dîné au restaurant. دیشب با هم شام خوردیم. خب این از گذشته. اندیکاتور دو تام گذشته. حالا نشانگر زمانی آینده. demain nous allons aller au cinéma et la semaine prochaine آینده دورتر هفته بعد je vais proposer une balade dans les Catalans و هفته بعد قراره بهش پیشنهاد کنم یه گردش توی کاتالانک، منطقه کاتالانک. c'est romantique خیلی رومانتیک میشه. نو اکتر این دقیقا مثل همون مثالی که اول از همه توی این درس خوندیم. vocabulaire. La description physique, le caractère. خب بخوایم بگیم در مورد corps، le corps یعنی body بدن، le corps. La barbe, riche, la moustache, civil, être barbu, civil riche بودن، être moustachu, civil بودن. mince یعنی نه چاق نه لاغر، gros فمینن grosse و rond ronde که دوتایشون معنی چاقه، ولی بهتره در حالت مؤدبانه از rond یا rond استفاده کنیم برای چاق.
چون گرس مثل چالو میمونه، چون توپل، یعنی کلمش مؤدبانه نیست. بهتر از غم یا غم استفاده کنیم با همون معنا. petit petit petite grand grande، قد بلند و قد کوتاه. les yeux bleus les yeux verts les yeux marrons. پس چشمان برخلاف فارسی ممکن خانوم محسوب بشه les yeux roses مسکولنه. یعنی les cheveux ممکنه les cheveux blonds باشه les cheveux bruns les cheveux brun یعنی قهوه‌ای. roux مثل هویجی میمونه، روس فمیننه. پس شد بران مسکولن، برون فمینن، مثل خرمایی میمونه. بران برون اگه آقا باشه میگیم ایله رو، خانم باشه میگیم ایله روس. ایله بلان ایله فریزه، موهای فرفری رو میگن فریزه. رد ایله لشوا رد، رد یعنی صاف. ایله لشوا لون ایله لشوا کور. پس شو مسکولنه و پلوریل ایله لشوا لون ایله لشوا کور کوتاه. یادمون باشه مو که رو سر شماست مسکولنه. بنابراین اگر رنگ خواستیم یا قد و بلندی کوتاهی خواستیم بگیم باید صفتتون هم مسکولن باشه. Le caractère. Le caractère. Bavard, bavarde pour حرف. Calme, calme, آروم. Désagréable, désagréable, ناخوشایند. Drôle, با نمک, drôle. Généreux, généreuse, généreux, masculin, généreuse, féminin, بخشنده. Égoïste, خودخواه. Gentil, masculin, مهربون, gentille, féminin. Méchant, méchante, féminin. Intelligent, intelligente. باهوش bête, bête. حیوان احمق bête. Stressé, stressé. Sympa, sympa. Timide, timide خجالتی. Sympa یا هم sympathique ولی تو زبان عامیانه‌شون، زبان گفتاریشون یه تیکشو نمیگن، میگن سمپا، یعنی خیلی ناز و مهربون و گرم و گیرا. سمپا. اوکی، رسیدیم به compléter le document avec les mots de la liste ci-dessus. لیست ci-dessus یعنی زیر de liste ci-dessus. بچه میتونیم بگیم ci-dessus یا ci-dessus. Je choisis mon avatar. Choisis, ça veut dire انتخاب کردن. Les cheveux blonds, les cheveux bruns, les cheveux roux, les cheveux gris, خاکستری, les cheveux longs, گفتیم مو مسکولنه و pluriel, les cheveux courts, les cheveux raides, les cheveux frisés. Les yeux, چشم مسکولن بود و pluriel, les cheveux, les yeux verts, les yeux bleus, les yeux marrons. Ça michi, marron. Le caractère, شخصیت, le caractère masculin, le caractère calme, généreux, généreuse, gentil, gentille, drôle, drôle. Alors, page 99. Écoute. Écoutez les descriptions et retrouvez les personnes. Ok. Écoutez les descriptions et retrouvez les personnes. ببینیم این شخصی که توصیف میکنه کدومه. On y va. Exercice 2. 1. Jérôme est roux. Il a les cheveux courts et il a les yeux bleus. بچه قبل از اینکه، چون من جوابا رو با سبز نوشتم، قبل از اینکه صفحه نگاه کنید فقط گوش بدید. روتون اون طرف کنید، پاز بزنید ویدیو، ممنون، و فقط گوش کنید. و بعد B. بیاین و ایدانتیفیه کنید. Jérôme est roux. Il a les cheveux courts et il a les yeux bleus. B. Louis porte une barbe, des lunettes et il a les cheveux frisés. C.
Sonia a les cheveux longs, blonds et raides. D. Alice a les yeux marrons et les cheveux frisés. Ok. Je vous ai écrit بچه‌ها یه بار دیگه گوش میکنید خوب به جملات دقت کنید و اسمها رو بنویسید. Page 99. Vocabulaire. Exercice 2. A. Jérôme est roux. Il a les cheveux courts et il a les yeux bleus. B. Louis porte une barbe, des lunettes et il a les cheveux frisés. C. Sonia a les cheveux longs, blonds et raides. D. Alice a les yeux marrons et les cheveux frisés. Et les cheveux frisés. D'accord. Voilà les réponses. Voilà les réponses et la transcription برای کسی که کتاب ندارن و از روی همین دارن نگاه میکنن. این هم ترانسکریپشنش که خیلی روشن، کلیر و نت هست. 3. Complétez les descriptions avec les mots. کامل کن این توصیفات رو با کلمات زیر. کلم، آرام، généreux, timide, drôle, désagréable. Il a des difficultés pour parler aux gens. سختشه صحبت کردن با مردم. Il est timide. B. Elle n'est pas stressée. Elle n'est pas stressée. Pas en colère. Pas nerveuse. Elle est calme. این بچه استرسی نیست. pas en colère عصبانی نیست. pas nerveuse عصبی نیست. Elle est calme. Quand je t'écoute, je ris beaucoup. Tu es drôle. تو خیلی بانمکی. Tu aimes aider les autres. دوست داری به دیگران کمک کنی. Offrir des cadeaux. کادو بدی. Tu es généreux. Je n'aime pas passer du temps avec lui. دوست ندارم وقت باهاش بگذرونم با اون آقا. Il est désagréable. اون ناخوشاینده. agréable نیست. یعنی désagréable. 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 پرودوکسیون اورال که همین الان که ویدیو رو تمام کردید میتونید بچه ها 4 دقیقه 5 دقیقه وقت بذارید به این پرودوکسیون اورال رو بنویسید کامنت کنید اینه. Pour vous, quelles sont les qualités de l'ami parfaite? کالیته ها خوبی های یک دوست عالی چیه؟ Par exemple, l'ami idéal, دوست ایدئال، حالا مسکولن یا فمینن، est drôle. l'ami idéal بچه مسکولن ایدئال هم لش خونده میشه ولی فمینن او داره ولی مسکولن او نداره. l'ami idéal est drôle et généreux et calme, pas timide. این هم فونتیک راجع به نزله. فقط بدونید که ان یا ام صدای آن میده نزله آن مثل کن رستوران پاسیون. اما ای ان ای ام یا ای ام گفتیم ای ام ببینید یا ام یا صدای آن میدم مثل فابیان ماتن فان گرسنه سمپل آسون کوپان رفیق پنتر نقاش سامپا. این نزل ها خیلی ما نزل داریم. یه آن داریم یه دونه آن که اگه ان یه بار دیگه میگم یا ان باشه یا ام یا ام باشه آن تلفظ میشه. یه ای داشته باشه ها یه فرانسه ای ان یا ای ان یا حالا نیاز نیست شما اینا رو بیا حفظ کنی. مثالا رو حفظ کن. فبیان مثل بیان je vais bien matin صبح
j'ai faim. من گرسنمه. c'est simple, ample. آسونه. c'est mon copain. رفیقمه. c'est un peintre, نقاش. c'est sympa, il est sympa, sympa, elle est sympa. اینم گرامر وکابولره که میتونید نگاه کنید. خودتون که جواب دادید نگاه نکنید این قسمتشو و بعد که جواب دادید منظورم اینه که نگاه کنید و برای اینکه کامل متوجه بشید میتونید کیه دکتیویته پage 57 و 62 که مربوط به این گرامر این درسه انجام بدید. خب اینم از درسای صفحه‌ای که خوندیم. متشکرم که این ویدیو رو نگاه کردید. ممنونم از کامنت هایی که میذارید و به من پیغامو میرسونید که دارید میبینید و درس ها مفیده و ممنون که حداقل یه بار این ویدیو رو آنلاین نگاه میکنید. بعدش دیگه حلال میتونید دانلودش کنید و هر شب دلتون خواست ببینید. شب و روزتون خوش و هر جا هستید موفق و سربلند و آروم و شاد باشید از ته دل.